زنیم بخونه الان بازم از اینجا اینجا مرکز استان کردستان سنندج باصفا هستش. ببینین من الان از اینجا دارم برای شما عزیزان فیلم میگیرم که قشنگ بتونین شهر قشنگ سنندج رو ببینین. زودتر میره
من چنی هستم ولی من بیچاره دعواش کرد گفت سر صدا نکن نایستاری شما در نفید نظرم جریانی چون دی بسنه زفه بری میشه تشون شد ای با ما سر جنگه بودی بودی نه به گوشی میبینی من جفتي عم بوبياكم اخو بس كيشفون هلا او مانسى وتبرد ما ام فوري جفتي بياكل بوخي ولي خاله بس زوانا او نمك دالي لي ناوي كدوي
خوشی نه خاله خاله من لعبتهم أو الشوا خاله جا أتشوين يتبرد مع نسيك بس خوش بلا أو كروبو نيا أتشوين قام معنا كرميكا وليا هاتبو لا معنوين گوشتش میداگم من اشکال من رو شک میگیم وقتی نمیگه فرزری بارك الله فيك. قاعدين يشتكوا چه میگن روی کهکشان